اگه فکر میکنین آسمون شب فقط ستاره‌های درخشان و قشنگ داره، باید بگم سخت در اشتباهین. اون بالا تو دل تاریکی فضا اجرامی وجود دارن که تصورشون هم لرزه به تنتون میندازه. از ستارهایی که توی قاشق چایخوری از مادهشون میشه کوه دماوند رو جا داد، تا سیاراتی که تو تاریکی مطلق بدون هیچ ستاره و نوری سرگردونن. سلام رفقا، امروز قرار با هم بریم سراغ عجیب‌ترین اجرام کیهانی که واقعاً وجود دارن. اگه آماده بزن بریم. وقتی یه ستاره بزرگ عمرش تموم میشه و منفجر میشه که بهش میگیم انفجار ابرنااختری، هستش اونقدر فشرده میشه که الکترون ها و پروتون ها با هم ترکیب میشن و نوترون رو میسازن. نتیجه این میشه یه ستاره فوق العاده متراکم به اسم ستاره نوترونی. حالا نکته عجیبش چیه؟ اگه بتونین یه قاشق چایخوری از ماده این ستاره رو بردارین، که البته هیچ وقت نمیتونین، وزنش حدود 4 میلیارد تن میشه، یعنی معادل وزن کل کوه دماوند. تازه فقط توی یه قاشق. سرعت چرخش یه سری از این ستاره ها دیوانه کننده است. بعضیاشون که بهشون پالسار میگن تو هر ثانیه 700 بار به دور خودشون میچرخن. حالا میریم سراغ ستاره های زامبی. بله، تو کیهان هم زامبی داریم. اینا همون کوتوله های سفیدن، ستاره هایی که مردن ولی وقتی یه ستاره دیگه نزدیکشون میشه شروع به دزدیدن گاز از اون ستاره میکنن. وقتی مقدار گاز زیاد بشه دوباره جون میگیرن و زنده میشن و در نهایت با یه انفجار وحشتناک به اسم انفجار ابرنااختر نوع 1A خودشون و اطرافشون رو نابود میکنن. دانشمندا از همین انفجارها برای اندازه‌گیری فواصل کیهانی استفاده میکنن. در واقع این زامبی های فضایی نقش چراغ های کیلومتر شمار کیهان رو هم دارن. اما بریم سراغ سیارات یتیم. سیاراتی که دور هیچ ستاره‌ای نمیچرخن و تو دل تاریک مطلق فضا سرگردونن. طبق تخمین ها ممکنه میلیاردها از این سیارات تو خود کهکشان ما باشن. اگه روی این سیارات حیاتی باشه خبری از روز و شب نیست، فقط تاریکی و سکوت و سرمایه کشنده است. برخی دانشمندان میگن ممکنه این سیارات منبع اصلی حیات پنهان تو کیهان باشن، چون میتونن گرمای درون خودشون رو حفظ کنن. خب ستاره نوترونی یادتونه؟ حالا میخوایم یه قدم فراتر از ستاره نوترونی بریم. اگه ستاره نوترونی باز هم بیشتر فشرده بشه، دیگه نوترون ها هم در هم میشکنن و به ذرات بنیادی تری به اسم کوارک تبدیل میشن. اینجا با ستاره های کوارکی طرفیم. تصور کنین توی یه قاشق چایخوری از این ستاره کوارکی چیزی حدود 10 میلیارد تن جرم جا میشه. البته فعلا این ستاره ها در حد نظریه‌ان، اما اگه وجود داشته باشن قاعدتاً باید یکی از عجیب‌ترین و رازآلودترین اجرام کیهان باشن. و در نهایت سیاهچاله های نخستین. این نوع سیاهچاله ها احتمالاً در همون لحظه های ابتدای بیگ بنگ ساخته شدن. اجرامی به اندازه یه دونه شن، ولی جرمشون ممکنه چند میلیون تن باشه. فیزیکدانا میگن ممکنه میلیاردها از این سیاهچاله‌های مینیاتوری همین الان تو کیهان باشن. بعضی نظریه‌ها حتی میگن ماده تاریک ممکنه از همین سیاهچاله‌های ریز ساخته شده باشه. اگه یه روز یکیشون رو پیدا کنیم میتونه کل مدل فعلی کیهان شناسی رو زیر و رو کنه. اینایی که گفتم فقط چند تا از عجیب‌ترین اجرام کیهانی بودن. و واقعاً باید بپذیریم که کیهان پر از چیزهاییه که نه تنها تو فیلم‌های علمی تخیلی بلکه حتی توی خواب هم نمی‌بینیم. حالا شما بهم بگین اگه میتونستین یک از این اجرام رو از نزدیک ببینین کدوم رو انتخاب می‌کردین؟ ستاره نوترونی، سیاهچاله نخستین یا سیاره سرگردان؟ تو کامنت‌ها برام بنویسین. من خودم عاشق دیدن یه ستاره کوارکی ام. اگه این ویدیو برات جالب بود لطفاً لایک کن و برای دوست نجومیت هم بفرست. همگام با علم، مجله علم روز science today.ir